علت روشن نشدن دستگاه غذاساز به اشتباه یاد گرفتن بی برو برگرد اتصالی میکنه. طرف میاد میگه آقا من کاری نکردم و همینا باعث سوختن دستگاه و غذاساز میشه. ببینید قبل از هر چیزی باید اجزای غذاساز رو ما بشناسیم و بدونیم چه کاری انجام میده. متاسفانه خیلی خانم‌های خونه وقتی از غذاساز استفاده میکنن و این غذاساز غذا میریزه روش، به اشتباه یاد گرفتن کل غذاساز رو میبرن زیر شیر میشورن و همین امر باعث میشه که میکروسویچ‌های کنار دستگاه یا فرسوده بشه یا زنگ بزنه و یا آب بره داخلش و متاسفانه باعث قطع شدن میکروسویچ‌های کنار دستگاه و خاموش شدن دستگاه بشه. مورد بعدی اینه که برمی‌دارن آب میریزن و میشورن. میبینید از سوراخ‌هایی که زیر غذاساز هست متاسفانه آب میره داخل موتور. طرف نمیدونه، زمانی که آب رفته داخل موتور میاد قشنگ دستگاه رو میبنده، لوازمشو میذاره روش و شروع میکنه مثلا به اینی که بخواد استفاده کنه، در صورتی که ادوات برقی اگر قراره به این باشه که با آب کار کنه بی برو برگرد اتصالی میکنه. زمانی که اتصالی میکنه در جا غذاساز میسوزه و روشن نمیشه و طرف میاد میگه آقا من کاری نکردم. چرا؟ ببینید زمانی که شما الان اومدی روی میکروسویچ‌های دستگاه آب ریختی، یعنی عملا میکروسویچ‌های دستگاه رو از کار انداختی. زمانی که اومدی زیر غذاساز آب گرفتی و شستی، یعنی عملا آب وارد موتور دستگاه شده و همینا باعث سوختن دستگاه و غذاساز میشه و میاد شما نگاه میکنید میبینید دستگاه دیگه کار نمیکنه و به اصطلاح خودمون میگن دستگاه روشن نمیشه، در صورتی که خود ما خیلی وقتا باعث این میشیم که دستگاه غذاسازی یا بسوزه و یا روشن نشه. اگر بتونید زمانی که دارید استفاده میکنید تیکه ها رو اجزا رو دونه دونه سوا کنید و بیاید اونایی که میشه بیاید ببرید زیر شیر بشورید و اگر دستگاه هست یعنی قسمت موتور هست با یه دستمال تمیز کنید. این نباشه که شما بلند شید دستگاه رو بکنید زیر شیر آب بعد بیارید چند دقیقه دیگه بذارید رو همون بخواید استفاده کنید، قطعا دستگاهتون میسوزه و قابل استفاده نیست.